سلام علیکم بچه های عزیز، امروز ما میخواییم فصل مدار رو شروع بکنیم از به بسم الله، یعنی از ابتدایی ترین چیز ممکن تا پایانش. یه قسمت کوچولویی که از مقناطیس هم موندارم بعدا بهتون میگیم. پس امروز کاری که ما میخواییم انجام بدیم کاری هستش که مدار رو شروع بکنیم، یه قسمت کوچولویی که فقط مونده از در واقع چیزها رو با هم دیگه بریم جلو. یه قسمتی از این داستان مغناطیسی که مونده رو با هم دیگه کاملش بکنیم. خب گوش بدید، خوب توجه کنید، یعنی دارم ابتدایی ترین چیزهای ممکنم بهتون میگم. آقا یه سوال، ما کی میگیم که جریان وجود داره؟ زمانی ما میگیم جریان در مسئلمون وجود داره که ما حرکت بار داشته باشیم. ولی سوال، آیا هر حرکت باری نشون دهنده جریانه؟ نه. خوب گوش بدید، ما میخوایم در اینجا حرکت بار رو در دو بخش در واقع بررسیش کنیم. بخش اول موقعیه که بدون حضور باتری باشه و بخش دوم زمانیه که حضور باتری رو داریم در مسئله. خب اگر بنده فرض بکنم، بچه ها از این قسمت سوالای مفهومی بسیار بسیار مهمی مطرح میشه، بسیار بسیار مهم، خوب گوش بدید. زمانی که بدون حضور باتری باشه، اگر من فرض بکنم که اینجا یک قطعه ای از رسانا باشه، بارهای من به صورت کاتوره‌ای یا نامنظم کار میکنن و حرکت میکنن. پس حرکتشون به چه صورته؟ به صورت کاتوره‌ایه. این حرکت کاتوره‌ای با سرعت بسیار بالایی انجام میشه. سرعت این حرکت کاتوره‌ای بچه‌ها 10^6 متر بر ثانیه است. البته از مرتبه 10^6 متر بر ثانیه است، یعنی ممکنه 10^6 باشه، ممکنه 2 × 10^6 باشه، ممکنه 3.5 × 10^6 باشه، از مرتبه 10^6ه. حواستون باشه لزوماً دقیقاً 10^-6 نیست، از مرتبه 10^6ه. حالا شما اینجا با جمله مواجه میشی که خیلی مهمه. ممکنه بگی آقا چون ما اینجا جریان ندارین، چون ما اینجا باتری ندارین، پس شارش بار نداریم. ببینید، ما اینجا شارش بار داریم ولی شارش خالص بار نداریم. شارش بار یعنی حرکت بار، یعنی مهم اینه که بارهای ما حرکت بکنن. بارهای ما همیشه حرکت میکنن حتی اگر جریان صفر باشه. ولی برای اینکه ما بخوایم جریان داشته باشیم، برامون مهمه که شارش خالص بار داشته باشیم. شارش خالص بار یعنی چی؟ شارش خالص بار یعنی همه بارای من برن یه ور، یعنی همشون برن راست، همشون بیان چپ. شارش خالص بار یعنی همه بارهای من به یک سمت حرکت کنن. که چون ما اینجا شارش خالص نداریم، ما میگیم جریانمون برابر با چنده؟ صفر. یعنی یکی میره راست، یکی میره چپ، یکی میره بالا، یکی میاد پایین. تا اینجای بازی رو همه فهمیدن؟ صداقته؟
صدا اوکیه بچه ها؟ صدا رو دارن ها؟ صدا اوکیه، صدا اوکیه. اگر میبینید قطع برید دوباره بیایید، اگر میبینید قطع برو دوباره بیا، اشکال از اینترنت خودتونه. پس یه بار دیگه میگم گفتم اولا حرکت کاتوره‌ای داریم، گفتم اولا سرعتمون سرعت کاتوره‌ایه، یعنی سرعت ما از مرتبه 10 به توان 6 شارش بار داریم، شارش خالص بار نداریم، یعنی همه بارهای من به یک سم حرکت نمی کنن. پس میتونم بگم جریانم صفره. بچه ها این تیکه بازی رو همه فهمیدن؟ برم بعدی. دمت گرم ای والا. حالا اینجا رو دخترها و پسرهای گل، خانوما آقایون محترم، اگر ما اینجا یک سیمی داشته باشیم که بیایم سیممون رو به یک باتری وصل بکنیم، باتری در این سیم جریان ایجاد میکنه. چه چیزی در این باتری وجود داره که باتری من باعث به وجود اومدن جریان میشه؟ ببینید بچه ها، باتری میاد یک میدان الکتریکی تولید میکنه، میدان الکتریکی که از صفحه مثبتش خارج میشه و به صفحه منفیش وارد میشه. این میدان الکتریکی تولید شده توسط باتریه. حالا سوال میخوام بپرسم همه رو چت. بارهای مثبت در رسانه ها کلن حرکت میکنن یا بارهای منفی؟ الکترون یا پروتون؟ ایول ای منفی. دمت گم. بو چی؟ یکی گفت پروتون اون وسط. ببینید یک نفر گفت پروتون. پروتون ها حرکت نمی کنن دخترم، پروتون ها بارهای مثبتن. پروتون اگه حرکت بکنه ماهیت ماده عوض میشه، عدد اتمی ماده عوض میشه، پس بارهای منفی حرکت میکنن. سوال بعدی، بارهای منفی من در جهت میدان میرن یا در خلاف میدان میرن؟ بارهای منفی در جهت میرن یا خلاف؟ دمت گم. باری کلا. او جهت. این خانمه گفت جهت، اشتباه گفت. دخترم یه یادآوری کنم. دقت کن. یادآوری از فصل 1. گفتم اگر بار مثبت باشه F با E میشه هم جهت، اگر بار منفی باشه F با E میشه در خلاف جهت. چون بارهای مثبت حرکت نمی کنن و بارهای منفی حرکت میکنن، پس من میتونم بگم نیرویی که باتری وارد میکنه در خلاف جهت میدانیه که باتری ایجاد میکنه. پس میتونیم بگیم که بارهای منفی من در خلاف جهت میدان حرکت میکنن. دخترم که اسمتو به صورت یونانی نوشته بودی، اوکی شدی؟ فهمیدی کسی که گفت در جهت؟ بچه ها فسپتو اینجوری بگیم که من بتونم صداتون کنم. اینجا رو دمت گرم، باریکلا. اینجا رو نگاه کن. ما میایم میگیم الکترون های من شروع میکنن در خلاف جهت میدان حرکت کردن. خب حالا این حرکتی که اینا در خلاف جهت میدان دارن چه ویژگی هایی داره؟ ویژگی اول گفتیم حرکت در خلاف میدان و در مسیرهای زیگزاگ انجام می شود. خب حالا حرکت در خلاف میدان در مسیرهای زیگزاگ انجام می شود. حرکت در خلاف میدان، ببین حرکت الکترون ها، اینا الکترون ها حرکت الکترون ها در خلاف میدان در مسیرهای زیگزاگ انجام می شود. خب
یه ایراد معلمای مدرسه‌تون میدونی چیه؟ یه ایراد معلمای مدرسه‌تون اینه که میگن آقا ما اینجا فقط سرعت سوق داریم که سرعت سوق 10^-4 10^-5 یا حتی میتونه 10^-6 متر در ثانیه هم باشه. درسته؟ در صورتی که ما اینجا فقط سرعت سوق نداریم، ما اینجا دو تا سرعت داریم. یه دونه سرعت حرکت زیگزاگشه، یعنی سرعت بالا و پایین رفتنش به صورت زیگزاگه، سرعت بالا و پایین رفتنش به صورت زیگزاگه که حرکت زیگزاگ شما درست با همون سرعت کاتوره‌ای انجام میشه. یعنی هنوزم سرعت بالا و پایین رفتن اینا 10^ 6. یعنی حرکت زیگزاگ شما با همون سرعت کاتوره‌ای که از قبل بود انجام میشه، یعنی با همون 10^6 متر بر ثانیه انجام میشه، علاوه بر اون سرعت کاتوره‌ای یا 10^6 یک سرعت دیگه هم اضافه میشه که سرعت حرکت در خلاف میدانه. یعنی من میتونم بگم سرعت بالا و پایین شدن 10^6 متر بر ثانیه است، علاوه بر این سرعتی که داریم سرعت نارنجی هم اضافه شده که به این سرعت میگن سرعت سوق. یعنی سرعت حرکت در خلاف میدان رو بهش میگن سرعت سوق که 10^-4 یا 10^5 یا 10^-6 متر بر ثانیه است، یا به قول حالا تو جزوه‌تون نوشته کمتر از 1 میلی‌متر بر ثانیه، چون تو کتاب نظام قدیم این جمله بود. بچه‌ها تا اینجا حرف منو فهمیدن؟ استاد قد بابا چی قد شد؟ دارید دیگه؟ دارید؟ باشه اجازه، الان صدا رو دارید؟ صدا رو دارید؟ اوکی میشه، اوکی میشه، یه دقیقه وایس 30 ثانیه وایسید، اشکالی نداره، اشکالی نداره، دوباره براتون توضیح میدم، اشکالی نداره. ببین این فرزان، من توضیح بدم واقعیتشو بذار بهتون میگم. من 23 تا مجموعه درس میدم دیگه، میدونم بچه های خودم، امکاناتش امکانات خوبیه، امکان بی نظیره، یعنی من میتونم بگم به جرأت جایی نیستش که چنین امکاناتی داشته باشه. 100% اومد؟ تصویر اومد؟ آفرین، دمت گرم. حالا 30 ثانیه نمردید که. اینجا رو نگاه کنید، اینجا رو نگاه کنید، یه بار دیگه توضیح میدم که حال کنید. اینجا رو، اینجا رو، اینجا رو، دستم رو چت منتظر اینم، پس تو برام بنویسی، دستم رو چت منتظر اینم که تو بنویسی، همه رو چت. اینجا رو ما گفتیم حرکت بارهای منفی در خلاف میدان، چون گفتیم بارهای منفی در خلاف میدان حرکت میکنن. در چه مسیرهایی؟ صاف نمیرن، اینجوری سیخونکی نمیرن، زیگزاگ میرن، در مسیرهای زیگزاگ انجام میشه. پس ما اینجا دو نوع سرعت داشتیم، گفتم یکی سرعت حرکت زیگزاگ، یعنی سرعت بالا پایین بالا پایین بالا پایین، که سرعت زیگزاگه همون سرعت کاتوره‌ای است، یعنی سرعت بالا و پایین رفتنه همون سرعت کاتوره‌ای است، یعنی همون 10^6 متر بر ثانیه هست. اینو فهمیدید؟ بچه ها این تیکه رو فهمیدید؟ بله؟ بابا دمت گرم، بابا ایول، باریکلا. فرزان یه بار دیگه میگم نگاه کن، فرزان یه بار دیگه میگم نگاه کن، ما گفتیم بارهای منفی، تو دست رو چت باشه چون میخوام از خودت بپرسم. فرزان گفتیم بارهای منفی در خلاف میدان حرکت میکنن. چرا آقای عابد؟ چون گفتم اگر بارمون منفی باشه F با E در خلاف جهت همن، پس اگر میدان من به سمت راسته بارهای منو به سمت چپ میکشونه. حالا گفتم زمانی که این داره حرکت میکنه، فرزان اسم پسره دیگه، آره آقای فرزان، وقتی که داره در واقع در خلاف میدان حرکت میکنه، گفتم در مسیر صاف حرکت نمیکنه،
ببین اگه صدات قطع میشه فیلتر شکن روشنه، وی پی ان روشنه، برو بیرون دوباره بیا. اگر داره در خلاف میدان حرکت میکنه اون موقع ما میگم در مسیر صاف نمیره، در مسیرهای زیگزاگ داره حرکت میکنه، در مسیرهای زیگزاگ داره حرکت میکنه. این مسیرهای زیگزاگی که داره حرکت میکنه سرعت زیگزاگه فرزان حرکت زیگزاگه با سرعت کاتوره‌ای انجام میشه، یعنی با سرعت 10^6 انجام میشه. سرعت بالا پایین رفتن، سرعت بالا پایین رفتن 10^6. ولی سرعت حرکت در خلاف میدان، من سعی میکنم یه ذره بادی لنگویج هم برم، اگه صدام قطع شد بادیم که دیگه قطع نمیشه. سرعت حرکت در خلاف میدانه همون سرعت سوقه، سرعت حرکت در خلاف میدانه همون سرعت سوقه، یعنی 10^-4، -5 یا -6 متر بر ثانیه است. حل شد؟ بچه ها حل شد؟ بله؟ فرزان اوکی شد؟ دمت گرم، ای والا، دیدی؟ مشکلی نداره بچه ها، به من بگید من اینجا هستم که بتونم شرایطو برای شما فراهم بکنم، وگه نمیتونستم فیلمو برای شما بذارم، کاری نداشت که. حالا اینجا رو نگاه کن، توی اینجا برعکس اینجا هم شارش داریم، هم شارش خالص داریم. شارش خالص یعنی همشون به یه سمت حرکت میکنن. پس من اینجا براتون مینویسم، چون شارش خالص داریم، چون شارش خالص داریم یعنی جریان من دیگه صفر نیست، چون شارش خالص دارم دیگه جریان من صفر نیست. پس اگر من بخوام اینجا مسئله‌مو حل بکنم، بچه‌ها ببین وقتی یکی میگه هست یعنی هست، برید بیرون سریع بیاید، وقت رو تلف نکنید. هر موقع گفتید صدا رفته، کسی که صدا رو داره بزنه هست، صدا هست اوکی، که خودت بری بیرون سریع بیاید، وقت رو حل ندی. حالا اینجا رو نگاه کن، چون شارش خالص داریم پس دیگه جریان صفر نیست. میخوام برم سراغ این که ببینم اصلا آقا جریان چی هست، میخوام برم ببینم اینجا اصلا جریان چی هست. انقدر تو میگی جریان، میخوام ببینم اصلا جریانی که اینجا ما داریم چی هست. لطفا توجه، دمت گرم حسین، منم تو رو دوست دارم. اینجا رو بریم سراغ جریان. ببینید بچه ها جریان چیه؟ جریان میشه میزان بار جابجا شده در واحد زمان. حالا گوش بده، دو تا واحد من میتونم برای جریانم در نظر بگیرم، یا میتونم اینو کولون بذارم، اینو ثانیه بذارم، اون موقع این بر اساس آمپر به دست میاد. خب ولی ممکنه من اینو بر اساس آمپر ساعت بذارم، اینو بر اساس ساعت میذارم و این دوباره بر اساس آمپر به دست میاد. پس آمپر ساعت یکی از واحدهای بار، آمپر ساعت یکی از واحدهای بار. چجوری کولون و آمپر ساعت آقا یابد به هم تبدیل میشن؟ شما کافیه آمپر ساعت رو ضرب در 3600 بکنی تا تبدیل بشه به کولون، یا کولون رو تقسیم بر 3600 بکنی تا تبدیل بشه به آمپر ساعت. اینه تبدیل ساعت به ثانیه است، اینه تبدیل ساعت به ثانیه است، هیچ فرقی نمی کنه. پس ما گفتیم جریان فرمولش اینه، یا بنفشا رو میذاری یعنی کولون ثانیه آمپر، یا سبزا رو میذاری یعنی آمپر ساعت، ساعت آمپر. پس یا یا بنفشا یا سبزا، که گفتیم اگر آمپر ساعت رو بخوای به کولون تبدیل بکنی چون این کاری رو انجام میدید. حالا اینجا رو نگاه کن، خب
توجه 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 دمت گرم. بنویسید این پایین. ببین الان یکی میگه رفت، یکی میگه هست، یعنی هست. پس تو برو بیا اینجا رو. آقا نکته بگم. ببین یه چیزی کلا بهتون میگم راجع به کلاس آنلاین، یه دقیقه گوش بدید، یه دقیقه گوش بدید. ببین برای همه کسایی که الان هستن، برای همه کسایی که الان هستن، خب من اینو بهتون بگم. ببین عزیز دلم، اگر میبینی یه جای صدا میره فدای سر، میخوام بگم که بهترین استفاده رو از کلاس ببرید. اگر یه جای کلاس میره، ببین اینترنت شما توی کالیفرنیا زندگی نمیکنید که اینترنتتون همیشه وصل باشه، نه ما نه شما، خب ولی ما اینترنتمون خیلی قویه، یعنی معمولا خیلی کم، نمیگم نمیشه، قطعا میشه، ولی کمتر از طبیعتا اینترنت خط شما میشه. واسه همین اگر میبینی جایی صدا قطع و وصل میشه، بگو صدا قطع شد. بعد این پایین یکی میزنه هست، هست یعنی هست، یعنی ایراد از اینترنت ما نیست. برو بیا. آقا 10 ثانیه رو میخوای از دست بدی دیگه، اشکال نداره. دقیقه کلاس رو بنویس، بنویس آقا الان کلاس ساعت مثلا 2 شروع شده، الان 2 ربع، دقیقه 15 کلاس رو برم از آفلاینش ببینم. ما که داریم همه آفلاین ها رو براتون میذاریم بچه ها، ما که داریم آفلاین ها رو میذاریم. اون تیکش رو برو دوباره ببین، اون تیکش رو برو دوباره ببین که دوچار مشکل نشی خودت. اینجا رو نگاه کن، اینجا رو نگاه کن. ببین عزیز دلم، اگر راجع به تعداد بار جابجا شده با شما صحبت کرد، راجع به تعداد بار جابجا شده صحبت کرد، اون موقع باید شما دلتا کیو رو بنویسی ان ای که ای. بذار با این رنگ بال براتون بنویسم. بیا با این بنویسیم، قبلا هم نوشتیم. ایمون 1.6 در 10 به توان منفی 19 و ان تعداد الکترون هایی که داره جابجا میشه، و ان تعداد چیه؟ الکترون هایی که داره جابجا میشه. حالا اینجا رو گوش بده، حالا اینجا رو گوش بده. یک مسئله خیلی مهمی که وجود داره در بحث جریان، داستان تماس دو کره است. داستان تماس دو تا کره به هم دیگه است. خوب گوش بدید بچه ها، تا اینجا رو همه فهمیدن دیگه؟ بچه ها تا اینجا رو همه فهمیدن دیگه؟ ببین لایو اینستا هست، ببین من نظرم میدونی چیه؟ من نظرم اینه، لایو اینستا رو دارید شکر خدا، آپارات هم دارید، ادوب کانکت هم دارید. خب دو تا از اینا رو باز کنید، هر موقع صدای یکی بره صدای اون یکی هست، معمولا اینو بدونید، صدای یکی بره صدای اون یکی هست، یعنی اون را برو از روم سری ببین، صداش لایو دیگه، چی بهتر از این؟ به قرآن هیچ جایی تو ایران از سجاد آنلاین پخش نمی‌کنن. اگر میدونید به ما بگید، ما بدونیم. اینجا رو بریم سراغ تماس دو کره. اینجا رو نگاه کن، فرض بکنید که ما اینجا دو تا کره داریم، کره هامون عین همن. بچه های عزیز، خانم ها و آقایان عزیز، به ما گفته اینجا بارمون منفی 5ه، اینجا بارمون مثبت 3. کولون هم هست عزیزم، نیازی نداره که بخوای تبدیل بکنی. میگه اگر من بیام کلید رو اینجا وصل بکنم، اگر من بخوام کلید رو اینجا وصل بکنم، جریانی که بین این کره ها به وجود میاد از چه رابطه‌ای به دست میاد؟ لطفاً توجه کنین، جریانی که اینجا به وجود میاد از چه رابطه‌ایه؟ اولاً اینجا اگر تو فکر کردی که بارت آقا منفی 5 مثبت 3 چقدر تفاوتشه؟ 8 تا. یکی دیگه میاد میگه آقا منفی 5 مثبت 3 عابد گفته مقدار چقدر تفاوتشه؟ 2 تا. اینا همش غلطه، همش غلطه. خوب گوش بدید، اگر بحث تماس دوتا کره رو مد نظر قرار بده، شما اول باید بیاید بار بعد از تماس رو حساب بکنی. بار بعد از تماس رو باید بیاید حساب بکنی. بار بعد از تماس من از چه رابطه به دست میاد؟ از رابطه جمع بارها تقسیم بر 2 با در نظر گرفتن علامت. کی خوندی فصل اول؟ کی خوندی فصل اول؟ پس من میام میگم بار بعد از تماس میشه جمع بارامون تقسیم بر 2. یعنی چی؟ یعنی این، یعنی منفی 5 به علاوه مثبت 3 تا
تقسیم بر دو که میشه منفی دو دوم یعنی منفی یک. یعنی بعد از تماس، بعد از اینکه این کره ها رو به هم تماس دادی، باره اینا جفتشون میشه منفی یک، اینم میشه منفی یک. تا اینجا راه حل همه فهمیدن؟ بابا دمت گرم. اگه کره ها یکسان نباشه چی؟ حذف شده از توی نظام جدید، ولی به نسبت عکس شعاعشون پخش میشه، ولی بدون حذف شده. کاش که الان بودین میدیدید. یعنی انگار من رفتم سونا، باورتون نمیشه خیس آمد، ولی دمتون گرم که میفهمید انرژی میدید. مرسی. اینجا رو حالا اگر من بخوام اینجا، حالا اگر من بخوام اینجا جریان رو حساب بکنم، جریان میشه دلتا کیو به دلتا تی. دلتا تی رو خود مسئله بعد بده. مثلا فکر کنید گفته دلتا تیمون 2 ثانیه است. بیا دلتا تیمون رو گفته 2 ثانیه. خود بذار پاک کنم، خیلی زشت شد. دلتا تیمون رو گفته 2 ثانیه. خب خود سوال میده 100%. اینجا بهمون گفته دلتا تیمون 2 ثانیه است. دلتا کیومون چیه؟ گوش بده، گوش بده. چهار یکی گفته بود، درست گفته بود، دمش گرم. چهار یکی گفته بود، من یه بار دیگه میگم. اینجا رو نگاه کن. دلتا کیوی ما، دلتا کیوی ما میشه 4. مقدارش چون منفی 5 شده مثبت 3. چقدر تغییر کرده؟ 4 تا. آقا یا عابد، من میخوام اینو حساب بکنم. باشه. بازم مثبت 3 شده منفی 1. چقدر تغییر کرده؟ بازم 4 تا. پس چه این ور رو در نظر بگیرم، 4 تا تغییر کرده. چه این ورم در نظر بگیرم، بازم مقدار تغییرات بار. ببین منو، مقدار تغییرات بار، مقدار تغییرات بار بازم برابر میشه با 4. حالا گوش بده، حالا گوش بده. سوال آقای عابد، آیا دلتا کیوی سمت راست و چپ با هم برابره؟ بله، دلتا کیوی سمت راست و چپ همیشه با هم برابره. یعنی یکیشو حساب کنیم کافیه. آره دیگه، که این میشه 4، جواب میشه 2. حالا حالا اینو فهمیدید دیگه؟ آره آره بچه ها، اینو فهمیدید؟ بابا دمت گرم. بابا ای والا. خب اینجا رو نه پرنیان، کجاشو نه پرنیان، پرنیان نگاه کن. گفتم اول بار بعد از تماس رو حساب کردم، پرنیان اومدم اول بار بعد از تماس رو حساب کردم، شد جمعشون تقسیم بر 2 که میشه منفی 1. یعنی بار بعد از تماس، یعنی آبیایی که نوشتم میشه بار بعد از تماس. من باید تغییرات بار رو بذارم. وقتی بار کره سمت چپ از منفی 5 شده منفی 1، چقدر تغییر کرده؟ 4 تا. بار سمت راست از مثبت 3 شده منفی 1، مثبت 3 شده منفی 1، بازم چقدر تغییر کرده؟ 4 تا. حالا من میدونم جریان میشه دلتا کیو یعنی 4 به دلتا تی یعنی 2 که نسبتش میشه چند؟ 2. اوکی شد؟ اوکی شد؟ دمت گرم. اینجا رو حالا گوش بده، حالا گوش بده. یه حرف اشتباه، خیلی از معلمان این حرف اشتباه میزنن، اشکالی نداره تو درستش یاد بگیر. حرف غلط. آقای عابد، ما معلممون گفته دلتا کیو مساوی میشه با قدر مطلق کیوا تقسیم بر 2. بعد اومده گفته چی؟ اومده گفته 5 به علاوه 3، 5 به علاوه 3 تقسیم بر 2 میشه 4. هورا، ما درست سر کردیم. نه نه، اصلا همچین چیزی درست نیست. این حرف غلطیه برای کسی که بی سواده اینجوری حل میکنه. میدونید چرا؟ من الان یه چیزی بهتون میگم، توجیهتون میکنم، مثال نقض براتون میارم دیگه، کاری نداره که. نگاه کن، من میگم این منفی 5 و منفی 3. خب من الان از راه غلطه میرم، من الان از حرف غلطه میرم. دلتا کیو بعد بشه 5 به علاوه 3 تقسیم بر 2، قدر مطلق جمعش تقسیم بر 2 که میشه 4. ولی این 4 نیست، ولی این 4 نیست. نگاه کنید، این 1ه. من میام میگم بار بعد از تماس میشه منفی 5 به علاوه منفی 3 تقسیم بر 2 که میشه منفی 4.
یعنی بار این میشه منفی 4، بار اینم میشه منفی 4. بارامون شده منفی 4. حالا من میام میگم آقای عابد، آقای عابد اینجا چقدر تغییر کرده؟ یکی. اینجا چقدر تغییر کرده؟ یکی. دیدی یکی نشد؟ متوجه شدید؟ مبادا بیایید اون حماقت رو بکنید. استاد فصل 1 11، نه فصل 1 11، نه الان دارم 2 11 رو درس میدم مریم. تماسه رو گفتم، تماسه از فصل 1 11 بچه ها. فهمیدی چرا از اون فرمول آشکالیه نمیتونید برید؟ آقا فهمیدی چرا از اون حرف غلط نمیتونید برید؟ مبادا بیایید از این برید، حماقت نکنید. این فرمول هم اینجا جواب نمیده ها. دمت گر، بریم بعدیش. باشه بریم بعدیش. اینجا رو همه اوکی؟ همه اوکی؟ بله بله بله. خب حالا میخوام برم سراغ، میخوام برم سراغ، الان میریم سوالای جزوه رو حل میکنیم. ما هنوز سوالای جزوه رو حل نکردم، تازه فعلا رو درس جریانم. ببین یعنی دارم تا جای از بیس میدم که تو دانش آموز 11امی که چرس کنم، دانش آموز 10امی هم باشی، 9امی هم باشی، الان سر کلاس بشینیم بیاد بفهمی من چی میگم. بریم سراغ نمودارهای جریان. جریان بچه‌ها دو تا نمودار داره. خب یک نموداری که جریان داره نمودار کیو بر حسب تیه یا بار بر حسب زمانه، و یکی دیگرش نمودار جریان بر اساس زمانه. این دو تا نموداریه که در معمولاً در جریان‌ها به کار میره. توی نمودار بار بر حسب زمان چه چیزی برای من مهمه؟ شیب نمودار. شیب نمودار نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده آیه، نشون دهنده جریانه. یعنی چی؟ نفهمیدم. باشه نگاه کن، فرض بکنید من اینجا برای شما نمودارهای مختلف و متفاوتی رو کشیدم. همه نمودارامون هم کیوتیه، همه نمودارامون هم کیوتیه، همشون. خب ببین نمودار اول شکلش چجوریه؟ نمودار دوم شکلش اینجوریه. و نمودار آخر شکلش چجوریه؟ شکلش اینجوریه. اون خط آخرشه، یه ذره دستم لغزید. حالا اینجا رو میگه اینجا نمودار شماره 1، اینجا نمودار شماره 2، اینجا نمودار شماره 3، نمودار شماره 4، نمودار شماره 5. خیلی مهمه که اینا رو بدونید. توی نمودار شماره 1 بنده میگم شیب خط مماس بر نمودارم داره رفته رفته کم میشه. چون شیب داره کم میشه پس من میتونم بگم در نمودار شماره 1 جریان من رو به کاهشه، چون شیب رو به کاهشه. تو نمودار شماره 2 شیب من رفته رفته داره زیاد میشه، پس من میتونم بگم در نمودار شماره 2 جریان رو به افزایشه، چون شیب رو به افزایشه. شیب چی؟ شیب خط مماس. حالا سه رو نگاه کن، سه خطه، شیب خط ثابته، صفر نیست، ثابته. یعنی شیب اگر اینجا پنجه، اینجا پنجه، اینجا پنجه، اینجا پنجه، مقدار شیبتون مقدار ثابتیه. پس من میتونم بگم اینجا جریان من ثابته ولی صفر نیست، چون شیبه صفر نیست. ولی تو پنج خط افقی، بچه ها خط افقی شیبه شنده، بچه ها خط افقی شیبه شنده،
بابا دمت گرم. پس اینجا جریان نداریم، جریانمون صفره. سوال آقای عابد، اینجا که کیو داریم چجوری میتونه جریان صفر بشه؟ ببین خانم یا آقای محترمی که این سوال تو ذهنت ممکنه بیاد، گوش بده ببین من چی میگم. جریان من نگفتم میشه کیو به روی تی، من گفتم میشه دلتا کیو به دلتا تی، یعنی تغییرات. الان کیوی من تغییر نکرده، یعنی دلتا کیو صفره، پس جریان صفره. ولی اینجا چی؟ اینجا دو قسمت داره. یه قسمت قسمتیه که سبز براتون کردم که جریان ثابته ولی صفر نیست، و یه قسمت قسمتیه که براتون قرمز کردم که جریانم ثابت و صفره. بچه ها این که شیب نشون دهنده جریانه رو همه فهمیدن؟ خب دمت گرم بابا، باری کلا. اینجا رو توی نمودار آیتی چی برام مهمه؟ برای من مساحت مهمه. مساحت زیر نمودار، بیانگر دلتا کیو یا تغییرات باره. یعنی چی؟ یعنی اگر من اینجا یک نمودار جریان بر اساس زمان داشته باشم، که مثلا نمودار بنده یک چنین شکلی رو داشته باشه، من میگم مساحت زیر نمودارم، یعنی مساحت این مثلثی که براتون هاشور نارنجی زدم، مساحتش برابر میشه با دلتا کیو یا تغییرات بار. حالا اینجا یه سوالی میگیم که اینجا سوال خیلی مهمه، لطفاً گوش بدید. یک مثال بهتون بگم بفهمید که اصلا یعنی چی. نگاه کن، من یه مثال معروفی دارم، میگم فرض کنید اینجا آیه، اینجا تیه، اینجا نمودار من اینجوریه، اینجا رو داده 10، اینجا رو داده 2 نمیخوام بدم 4. خب بعد من میگم توی این مسئله دلتا کیو رو به دست بیار. خب اینجا به دو دسته تقسیم میشی که جواباتون غلط در میاد، اصلا نمیخوام حل کنی، سرا بالا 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 بالا. اینجا رو یکی از دانش آموزا میگه من امروز رفتم سر کلاس آنلاین عابد، عابد گفت مساحت زیر نمودار میشه دلتا کیو. دمش گرم. پس ما میایم مساحت این تیکه رو حساب میکنیم که میشه دلتا کیو. مساحت چی میشه؟ مساحت مثلث. مساحت مثلث چیه؟ قاعده 4 ارتفاع 10 تقسیم بر 2، یعنی میشه 4 ضرب در 10 تقسیم بر 2 که میشه چند؟ 20. دمش گرم. خب حالا یکی دیگه دانش آموزا تفلک نیومده بوده سر کلاس ما، میگه خانم گفته، یا اگر معصف سر میبری آقا گفت جریان میشه دلتا کیو به دلتا تی. جریان میشه دلتا کیو به دلتا تی، یعنی 4. خب از اینجا میگم دلتا کیو میشه 4، 10 تا 40 تا. چرا اینجا کیوهای من با هم یکی نشد؟ آقا چرا کیوها یکی نشد؟ چرا؟ اگه کسی میدونه سر کلاس خودم بوده بگه، چون بچه خودم میدونن دیگه طبیعتاً، چون این بار دومه که دارم جریان درس میدم. آفرین.
آفرین. ببین اینا معلومه شما سر کلاس خودم بودی. دمت گرم. بابا ماری کلا. بابا ای والا اینجا رو نگاه کن. زمانی که شما داری از این فرمول آی مساوی با دلتا کیو به دلتا تی میری. دمت گرم. دمت گرم. زمانی که شما اینجا داری از رابطه دلتا کیو به دلتا تی میری، جریان رو وقتی میذاری 10، یعنی جریان از بی بسم الله، یعنی از اول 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 تا آخر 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 10 بوده. ولی مگه اینجوریه؟ نه نه، جریان اول صفره، بعد میشه 1، بعد میشه 2، بعد میشه 3، بعد میشه 4، بعد میشه 10. یعنی جریان شما ثابت نیست، جریان شما اینجا متغیره. آقای عابد، یعنی موقعی من میتونم از فرمول برم که فقط جریان ثابت باشه؟ دمت گرم. شما فقط زمانی میتونید از فرمول استفاده کنی که جریانت ثابت باشه. اگر جریان ثابت نبود باید از مساحت برید. بچه ها فهمیدید چی میگم؟ بابا دمت گرم. اینجا رو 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 بریم رو جزوه ببینیم جزوه چی میگه. بریم رو جزوه تست یک مدار. تست یک مدار، اگر جزوه منو دارید سال 11 مغناطیس و مدارش جا به جاست، یعنی مغناطیس فصل دومتون خورده، مدار فصل سوم، چون من به این ترتیب به کنکوریان درس میدم. حالا در جریان باشید که بدونید یه چنین حالتیه. گوش بدید، گوش بدید. میگه بر روی نوعی از باتری ها عدد 3000 میلی آمپر ساعت، 3000 درست گفتی، دمت گرم، ولی ده به توان 4 منظورت بوده دیگه، آمپر ساعت ذکر شده. آمپر ساعت یعنی به ما بار رو داده که میشه 3000 میلی آمپر ساعت. اگر این باتری جریان متوسطه، جریان متوسطه 300 میکرو آمپر را فراهم کند، چه مدت طول میکشه تا خالی شه؟ ببین یه لحظه گوش بده، یه لحظه گوش بده. چون گفته خالی شه یعنی کیوش شده صفر، پس واسه همین 3000 میلی آمپر ساعت میشه دلتا کیو. من الان یه مسئله میدم اون موقع جالب میشه، نگاه کنی. یه لحظه اینجا رو توضیح میدم بعد نگاه کنی. چون بارش از 3000 میلی آمپر ساعت شده صفر، پس دلتا کیوش همون 3000 میلی آمپر ساعته. حالا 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 جریان مساوی میشه با دلتا کیو به دلتا تی که عابد گفت باید اینو بر اساس آمپر ساعت و اینم بر اساس ساعت که خودش هم ساعت خواسته اینم بذارم آمپر. منو نگاه، جریانو گفتیم آمپر نه میکرو آمپر، میکروشو که دیگه باید تبدیل کنیم، پس میشه 300 ضرب در 10 به توان منفی 6. دلتا کیومون آمپر ساعت نه میلی آمپر ساعت، پس من باید میلیشو تبدیل کنم، یعنی میشه 3000 ضرب در 10 به توان منفی 3 به روی دلتا تی که خود به خود بر اساس ساعت به دست میاد. این دوتا یا علی مدد، این میشه 10، از اینجا دلتا تیمون میشه 10 به توان منفی 2، یه 10 به توان 6 داریم که منفی 6 داریم، یعنی که میره اون ور میشه 10 به توان مثبت 6 که میشه 10 به توان 4 ساعت. بچه ها خود سوال همه فهمیدن؟ Ladies and gentlemen، فهمیدید؟ خب حالا حالا یه سوال بدم تو حل کنی؟ یه سوال بدم تو حل کنی دیگه؟ خب شبیه همه، به من توجه میکنی؟ میگم روی باتری نوشته 2000 میلی آمپر ساعت، خب
میگه اگر جریان 200 میکرو، بذار بدم 20 میکروامپر، 20 میکروامپر ایجاد شود چند ساعت، چند ساعت ما زنیم چند ثانیه، بعد گفتم چند ساعتش کنم، چند ساعت طول می کشد تا 75% ظرفیت باتری مصرف شود. فکر کنید سریع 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 سریع، نه ها گول خوردی، اینجوری نیست آقا، ده به توان پنج غلطه، فکر کن، زود عجله کردی، سوال عوض کردم که مجبورت کنم فکر کنی، غلطه، ده به توان پنج غلطه. جهت اطلاع ده به توان پنج غلط، بیشتر فکر کنید. چرا تو سوال قبل دلتا کیو ما مقدارشو میذاریم؟ مریم ما مقدارشو میذاریم عزیزم، همیشه مقدار دلتا کیو مد نظرمونه، داخل قدر مطلق بود، فهمیدی چی شد؟ داخل قدر مطلق بوده دخترم. حله؟ مرسی آقا، جوابتون رسید بگید، ولی ده به توان پنج نیستا، من بهتون بگم ده به توان پنج نیست. آره این درست شد، هفت و نیمه درسته فکر میکنم، هفت و نیمه زبده ده تا مثبت پنج، درستا رو منفی مثبتت فکر نکردی فکر میکنم، منفی نمیشه منفی فکر نمیکنم بشه، یعنی مثبت میشه، اگر منفی شده تو جواباتون یه ذره تجدید نظر کنید، یه مقدار رو جواباتون تجدید نظر کنید. خب گوش بدین گوش بدین، ببین این بار اولیه‌مونه، این بار اولیه‌مونه، بار ثانویه‌مون میگه 75%ش رفت، 75%ش خالی شد، وقتی 75%ش خالی بشه میتونید بگید 75% اینا فرقی نمیکنه، جفتش درسته، یعنی من میخوام مفهومو بفهمید، یعنی 25%ش مونده، 25% این یعنی 1/4 این، یعنی میشه 500 میلی آمپر ساعت، یعنی دلتا کیوی من میشه 1500 میلی آمپر ساعت. چه میگفتی 75% این درست بود، چه میگفتی از این 25%ش مونده چقدر تغییر کرده 1500، جفتش درسته، جفتش درسته. حالا اگر من بخوام سوالمو حل بکنم چه اتفاقی میفته؟ اگر من بخوام سوالمو حل بکنم گفتم آی مساوی میشه با دلتای کیو به روی دلتای تی، دلتا کیومون 500 1500 میلی آمپر ساعته، 1500 میلی آمپر ساعت، زمان رو از ما میخواد، جریان رو داده 20 میکرو آمپر، پس واسه همین زده در به توان منفی 6 کردم که از اینجا چی میشه؟ که از اینجا میشه 15 ضرب در 10 به توان منفی 1 مساوی میشه با 2 در 10 به توان منفی 5 در دلتا تی، که این با این ساده بشه بشه 7.5، اینم بره اونور میشه 10 به توان مثبت 4 ساعت دلتا تی. بله بچه ها فهمیدید چی میگم؟ درستا فهمیدی اشتباه کجا بود؟ دلتا کیو رو میگید؟ آره عزیزم چرا که نه؟ ببین بارمون نگفته خالی شه، که گفته 75%ش بره، یعنی 75% 2000 یعنی 1500، نفهمیدم باشه یه جور دیگه میگم، بارمون اول 2000ه، وقتی 75%ش مصرف شه یعنی چقدرش میمونه؟ 25%،
25% یعنی چی؟ 25% یعنی 1/4. یعنی 1/4 این میمونه. 1/4 این میمونه. 1/4 موند. حالا ما میای میگیم دلتا کیومون چقدر میشه؟ دلتا کیومون میشه 2000 با 500 اختلافش میشه 1500. بعد ما میای میگیم آی مساوی میشه با دلتا کیو به دلتا تی. اوکی شدی؟ بله. ببین عرفان، ببین عرفان علاوردی، من چون آمپر ساعت گذاشتم، آمپر ساعت گذاشتم و آمپر، پس این جواب ساعت به دست میاد. موقعی عرفان ثانیه میشه که ما کولون بذاریم. فهمیدی چی شد؟ آه دمت گرم، دمت گرم، فدا سرت. گوش بدید، این سوال اولی المپیاد فیزیک ایرانه، میتونید بری سرچ بکنید تو اینترنت. سوال المپیاد فیزیک کشوریه، گوش بدید. یه بار سواله رو میخونید، سوالش فکر نکنید سوال سختی ها. حالا یه دونم از المپیادهای دفعه قبلی ها براتون آوردم، یه دونم از المپیاد فکر میکنم دو سه سال پیشه براتون آوردم. نگاه کن، من اینو برات حل بکنم، گوش میدی؟ یه دقیقه گوش میدی؟ میگه جریانی که از درون ریشه یک لامپ میگذرد به صورت 1/10 آمپر است. خب یعنی آی رو به ما داده، آی رو به ما داده. خب بعد میگه چند الکترون، چند الکترون یعنی ان رو از ما میخواد در یک میلی ثانیه، یعنی 10^-3 ثانیه. یک میلی ثانیه یعنی 10^-3. این من 3 نوشتم، دندونش بد افتاد. 10^-3 ثانیه از اون میگذره. بنده خدمت شما عرض کردم که شما جریان رو زمانی که می‌نویسی دلتا کیو به دلتا تی، خانم یا آقای عزیز، دلتا کیو رو اگر راجع به تعداد بار با شما صحبت کرد می‌نویسید ان ای، اگر راجع به تعداد بار صحبت کرد. خب الان این تو محاسبهش به بامبول می‌خوری، بعد میری میگی عابد حفظ کرده، بعد من بهت یاد میدم که خیر اینجوری نیست. نگاه کن، بهت یاد میدم چجوری حساب کنی چون محاسبهش مهمه. این میشه 10^-1، چون جریان رو داده 1/10 آمپر. اینو میخوام، ببین ای رو، خب ای رو میدونم، تو هم میدونی 1^10^-19. من حال میکنم بنویسم 16^10^-20. 1^6^10^-19 رو من حال میکنم بنویسم 16^10^20. گرفتی چی شد؟ پس 1^6^10^-19 رو نوشتم یک چنین چیزی. زمانمونم 1 میلی ثانیه است، یعنی 10^-3 ثانیه است. حالا اینجا من میام میگم این چی میشه آقا؟ این میشه 16 میره اون و همیشه 1/16. خب بعد این باید میشه 10^-4 ضرب بشه دیگه، اینم بره اون و میشه 10^-16 که من می‌نویسم 625/1000 ضرب در 10^16 که اگر نمادل می‌کنم میشه 625 ضرب در 10^14. او آقا وایسا ببینیم تو حفظ کردی چیو؟ اینکه 1/16، اینکه 1/16 میشه این. من اینو نفهمیدم. آقا همه رو فهمیدید به جز این دیگه؟ خانم آقا، خانم آقا، همه بگن تا اینجا اوکی؟ بابا دمت گرم، بابا دمت گرم، اینجا رو آقا 1/16 چجوری میشه 625 هزارم؟ کلک حفظ کردی؟ نه نگاه کن، 1/16 میشه 1/4 ضرب در 1/4. همه تون انقدر خفنید که میدونید 1/4 میشه 25 هزارم. همه تون انقدر خفنید که میدونید میشه 25 هزارم. 25 ضرب در 25 میشه 625. دو تا ممیز این داره، دو تا ممیز این داره، پس کلا 4 تا ممیز گذاشتم جلوش. فهمیدی چه جوری حساب کردم؟ آقا فهمیدی چه جوری حساب کردم؟ ها
حفظ نمی کنم ها، با ماشین حساب نمیرم، احمقم اگه این کارو کنم ها. ببین یک شونزدهم، یک چهارم، یک چهارم، یک چهارم میدونیش 25 صدم، 25 صدم، 25 صدم. وقتی این 25 صدم اونم 25 صدمه، پس چه اتفاقی میفته؟ پس هم میتونم بگم اونجا میشه چقدر؟ 625 10000 از این حرفا. خیلی خوب بریم بریم آقا، بریم آقا، بریم خانوم. اینجا رو نگاه کن، اینجا رو نگاه کن. سوال بعدی، آها این خیلی جالبه، این خیلی جالبه، من این سوال خیلی دوست، این سوال المپیاد فکر کنم 2 سال پیشه، حالا ننوشتم ولی سوال 2 سال پیشه. میشه لطفاً روی این فکر کنید سریع؟ میشه لطفاً روی این فکر کنید؟ بجنبید، بجنبید روی این فکر کنید. عمرن همچین سوالی تو هیچ کجا ندیدید، عمرن. یعنی اینجوری بهتون بگم، مدل این سوال امکان نداره جای دیده باشید. فکر، فقط این تواناش نمیدونم، فکر میکنم نمیدونم، فکر کنم یکیش غلط خورده بود، حالا مهم نیست، حالا ولی این سوال نبود، نه این سوال درسته. بریم، من اینو میخوام جدای از چیزی که توی کلاسام حل میکنم، اینو میخوام با یه راه حل دیگه ای براتون حل کنم. خب یعنی اینو میخوام امروز با یه راه حل دیگه ای حل بکنم. لطفا نگاه کن، شدت جریان همون جریانه، اون شدت تابشه. ببین درسا، شدت جریان همون جریانه، اونی که شما تو کنکور خوندی شدت تابشه نه شدت جریان. شدت جریان همون جریان، هیچ فرقی نمی کنه. فهمیدی چی شد؟ هیچ فرقی نمی کنه. حالا دقت، حالا دقت، ببین منو، ببین منو، من میگم اگر اینجا هسته من باشه، و اینجا مداری باشه که الکترون ها دارن در دورش حرکت میکنن، خب من یه دور زدنشو میخوام حساب کنم. تو رو خدا قسم گوش بده، تو رو خدا قسم گوش بده، اینو دارم یه جور دیگه ای اصلا حل میکنم. میگم توی یه ثانیه تناسب دارم مینویسم دیگه، بین زمان و دور. خب میگم توی یه ثانیه 6 ضرب در 10 به توان 15 دور زده. یه دور رو تو چند ثانیه میزنه، اون میشه زمانمون دیگه. یعنی من میام میگم اینجا علامت سوال من میشه 1/6 ضرب در 10 به توان -15، 1/6 ضرب در 10 به توان -15، این میشه زمان یک دور، زمان یک دور، یه دور. حالا اگر من بخوام اینجا برای تو بیام جریان رو حساب بکنم، دلتا کیوی من یه دونه الکترون دارم که کلن داره میره، یعنی بارش چیه؟ 1/6 ضرب در 10 به توان -19، 1/6 ضرب در 10 به توان -19، یه الکترون دیگه. ببین گفته چی؟ ببخشید، الکترون اتم هیدروژن. مگه چند تا اتم هیدروژن الکترون داره؟ یه دونه دیگه. پس میشه این زمانش 1/6 ضرب در 10 به توان -15 که این شیشه میره بالا، میشه 9/6 ضرب در 10 به توان -4. یعنی گزینه چند؟ گزینه 2. بچه ها همه فهمیدین؟ نه اونم درسته، نه بینی ها درسته. یه بار دیگه مبینه. باشه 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 باشه، ناکام. من میگم یه دور زدنش رو میخوام جریانش رو حساب میکنم، یه دور. خب وقتی میگه جریان یه دور بزنه، یعنی یه جریان رو دارم حساب میکنم دیگه. میگه توی یک ثانیه، توی یک ثانیه 6 ضرب در 10 به توان 15 بار داره دور این میچرخه. خب من میخوام فیلم یه دورش رو بگیرم واسه یه دورش حساب کنم. میگم توی زمان